محمد دیگه به نظرم کافیه دیگه، نباید بریم. چی شد؟ نشنیدین چی شد؟ یکی تاپ داره. بیاین اینجا یه لحظه. بابا این تابه تکون خورد، یه صدای اومد رفت اونور. سلام. بابت کیفیت دوربین ببخشید دیگه، شب ولی کارشم نمیشه کرد. صدام دیگه حالا نمیدونم چه جوری میافته، اون بالاخره کارش نمیشه کرد. کیفیت به خوبی دیگه حالا. کیفیتش خوبه. امروز میخوایم بریم یه خونه ای رو داخل یکی از روستاهای لاهیجان اکسپلور، اکتشاف چی میگن همچین چیزی، کاوش کاوش کنیم. آره تا هیچ کدوم نرفتیم، فقط یه سری تحقیقات انجام دادیم که ببینیم چه جوریه و روز دیدیمش یه بار از دور دیدیم عملاً. آره به خاطر اینکه ورودیش بسته است و ما باید یه جوری خودمون از دیوار بکنیم. به خاطر باید از دیوار. چقدر جالب، من نمیدونستم. آره باید از یه دیواری نردبون بذاریم و بریم اون سمت دیوار. خب رسیدیم، الان بالای دیواریم، منتظریم که بچه‌ها برسن که بریم داخل. خونه اونجاه، مسیرمون هم فعلا مشخص نیست چی به چیه، حالا باید بریم ببینیم. یکم اونور بگیر ببینیم چیه. هیچی، فقط جنگل و اینجور چیزاه، خاصی مشخص نیست. خیلی خوب بریم. آره میگیرم، خونم میگیرم. برو بابا. مسیری داره ما بریم داخلش؟ پیدا میکنیم. مسیرش بالا اون بره پلش. کدوم بره؟ یعنی از این ور راه نره ما بریم؟ داره. این ور باید بریم دیگه. این ور اینجوری بریم. بریم بالا. خونه باحالیه. اینجا یه فکر کنم یه 50-60 سال پیش حدوداً زندگی میکرد یه پیرمرد، یه پیرزن. اصلا قبلش بعد اون پیرمرد پیرزنی یه خانواده‌ای اومدن اینجا، مثلا یه خودشون اینجا سوخته اینقدر دوده چیه اینجا؟ آن خیسه. بچه پلش اونجاست. یعنی نتونستم بمونم توی این خونه. والا نتونستن که اصلا ما نفهمیدیم که رفتن. تاپ و سرسوره. آره تاپ و سرسره هست اونجا. یا حالا چی به اینجا از این گردونک‌ها اینجا به تاپ. ولی بچه ساختار خونه رو نشون چوب رو نگاه کن. این چوب پایش خیلی قشنگه. ولی guys follow me. بریم. کفش نه چیه؟ کفش با یه دنیش فرار کرد. امیدوارم که مسیر خونه بگیم. جالبه. بریم حالا بریم مسیر رو پیدا کنیم. لگ انداخته چوباش خیلی کهنه است. یعنی که یادم من درست. آخرین باری که اومدیم اینجا اینجا دیدی نکن پله افتاده بود. یه کات بده. مثل این موقع پازش کن. اون چیه سایه؟ نه چوبه، چیز خاصی نیست. بریم آقا. تک تک بریم که اون درشه. بذار اول من برم یا محمد با هم دیگه بریم. چرا خب با هم میریم دیگه. تک تک بریم که نه من از اون پله‌هاش خورده چیزی قدیمی.
شاهین آیفون مورد داخل دیگه بدارش چه سوراخی کفش سوراخ شده احتمال ریزش داره دیگه ببینید ترک خیلی داره سینگل کفش سیمان نبین داداش خونه خیلی داره سینک خالی اینجا فقط یه حوزچه هم باید داره خب خیلی ها حتی زیرمونم چیزا یکم حس میکنم آره اینجا پانه ضعیفه نمیشه رفت اونور دستشوییشه فکر کنم میشه رفت اونور ببینم اینجا یه خورده اینجا چیزه. یکم چیزه از بغلش برو نگاه بده نهاد بیایی مرزی خبر بد دارم برات. طبقه دوم نمیشه رفت. چرا؟ بسته است. برو اینجا قفل کامل یعنی قفل زده است شاید مثلا در پایینه بشه بازش کرد نور بگیر اینجا رو همه با هم نیمون بغل کنار هم دیگه وای نستیم خیلی تکون میخوره خیلی تکون میخوره این نمیشه رفت بالا اینجا همین داشتیه ولی حس میکنم بعضی جاش خراب شده نه؟ 100%. تابه رو بگی؟ تابه کجایی؟ بریم از اون ور دیگه راهی نره یعنی؟ بریم بریم این میشه رفت که نمیشه در باز میشه که اون چوبریت هم بپا سعی کن رو لبش بذاری وسطش نذار چون چیز برعکس داره چوب برعکس داره باید نگه داریم برو بالا. من تنهایی برم برو دیگه. بده اونو فقط نگه دار من رفتی بالا دوربینم با خود ببر یه دونه چیز خالی داستانش هست خراب فقط یه دونه باید میبینم باحاله موضوع باشه همه با هم دریا میگیریم ببینید برای اینکه بفهمید به اینجور جا نقطه اتصالشون اون نقطه اتصالا بریم آره اینجا چوب اصلیشه تختش خورده تاش میپرم بلش کن یه تنابه رو بگیر اوکی بده برای این چیز آویزون میکنه سیر امروز شدن آره نه؟ آره فکر برتر سلام میگم چیز اون چیز شده زن روشن شد از اون کدو آویزون میکردم داخل نمیشه رفتم من خطرناکی خیلی ریخته من کاری ریخته وسطش نره اصلا اینجا یه دور برف اومد خیلی داغم شد چقدر محکم
اینجا کافیه. طلاقی ها کجاست؟ بگیر چیزو داخل باغو بگیر. نه بیرون نندازیم، گفت که ممکنه ببینن ما چراغ اینجا هستیم. آها خیلی اون وقتی چیز دیگه نیست دیگه، کجا بریم؟ پشتش خب هست دیگه. دوربین دسته بده محمد بیاد. دست منه. با من بیا. آره. زیاد نور نده کوبرکس پوزیشن. بریم بر وقت. اینجا داره میریزه، اینجا نری. متوجه میشی یک کچه؟ آره اون ور دیگه نه. تا همینجا کافیست. بچه‌ها ببین. اومدم. چی صدایی؟ پشمام اینجا. این الان چقدر فاصله داره با این چیه این؟ چجوری پس سقف پایینی چجوری اینقدر چقدر قویه؟ فاصله داره؟ اوه روی چوب چیز کردن دوباره. این فکر کنم میذاشتم روش گل میاد از این آره کارگرا دیگه، میتونن کارگل دوباره روش. آه گرما رو نگه داره یعنی؟ آره دیگه حضوره باشه. این ور دور زدیم؟ اونور از نه. اون ور می‌اومدیم. این گوشه رو نه. من محمد دارم رفتیم. سیر و پیاز اینا خشک می‌کردن. تو آشپزخونه بیشتره بیرون می‌ذاشتن آفتاب بخوره. ولی جالبه که کاملا چیزی بود داره، یعنی سیم کشی شده کنه. آره. داش پریز اینا داره. اون پریز داره. سخت هم داره بره چیزی نیست بدن بره بالا. داریم برمیگردیم نه اونجا میشه. چیا رو؟ باحاله، خیلی باحاله این. تخت قشنگ شبیه چیزی. شما هم صدای جیغ و داد یه خیلی بچه آره آفرین. همین الان خود گفتی صدای چی میاد، منظور چی بود؟ من از اون ور که بودیم تو من یه چیزایی شنیدم. هیچی نیست بالای خلاص. سقف رو بگیر. میتونیم ببری دوربین بالا. موقع ادیت میبینم یکی اونجا هست میشه. اینو بزرگترش کن. میشه روی وایساد. احتمالا همین برای همون بود که وایسی اون رو. دیگه اون مخاطبا خودشون پیدا میکنن چی اونجا. واقعا این لوکیشن حق لایک های زیاد و کامنت های زیاد و کامنت های زیاد میده. چون واقعا من تا حالا جا نترسیدم. حقیقتا الان من این نور رو ببرم بالا و توی دوربین یه نفر معلوم بشه، من چیزی ازم نمیمونه. نمیدونم چرا داره به صفحه نگاه میکنه. این همه جا اونجا چه باید باشه؟ تنهایی دارم برای خوشم هستم. چه زندگی‌هایی اینجا می‌کردن، چه حس و حالایی بود، چه خنده‌هایی که چه خاطراتی اینجا بوده. و یهو گذاشتن و رفتن همشون.
قاعدتا 2 طبقه است، دو تا یا 3 تا خانوار اینجا بودن. دو تا خانوار. واقعا خیلی استقبال عجیبیه. بده من. من هیچی نمیبینم این پشت بغل. اینا دیگه میبینی اینجا رو. ها اون چیه؟ چه قفله؟ یعنی از کی تالا قفله؟ انباریشونه احتمالا. توش دید داره اصلا؟ من دستکش میبینم، فرغون میبینم با بیل. چیز زیاد خاصی نیست. پس انباریه. یه کلبه دیگه اینجا داره. اصلا فکر نکنید چون ما میترسیم 4 نفری اومدیم. نه بابا ترس ما چیه؟ گروهون همیشه مامبایگایز همیشه پاورجاست. ما آتو روشن کردیم. دقیقا میخواستم بگم. بریم آقا. داریم میریم سمت پارک اینجا. نیفتیم یه پایین بریم تو بود بردیم. چرا باید اینجا تاب باشه؟ یه تاب برای بچه، یه تاب برای بزرگسال. جالب بود. آب اینجا درخت پس زیاد بودن زدن بیشتر. یک لحظه فکر کن صاحب اینجا یک پیرمرد مثلا 60-70 ساله که بچه های 10 ساله رو مثلا می آورد اینجا. جالب بود. تاب بازی بهش یاد میدن. بعد رو همون تابه مثلا مرده آره. چرا باید 2 تا صندلی اینجا باشه؟ یه دونه بزرگ یه دونه کوچیک. آره دیگه. خب برای نواش دیگه. یه دونه نفر. انشالله که من این تاب نشستم صاحب نفر قبلی اینجا کاری با من نداشته باشه. جالب. خوبه که میچرخه. ببین اون چیه؟ آها اون تو دوربین مشخص ولی یه مه خاصی نیافتاده. آره. آره تو دوربین مشخص نیست. چه خفن. خونه رو نگاه چه ابعادی داره. خیلی بزرگه. ولی همینجا اگه دور و برمون هیچکی نبود یعنی مثلا موج خوش شده. به نظر تو مومود چیه؟ محمد دیگه به نظرم کافیه دیگه نباید بریم. چی شد؟ نشنیدین چی شد؟ یکی تاپ داره. بیاین اینجا یه لحظه. بابا این تابه تکون خورد یه صدای اومد رفت اونور. امیر یعنی چی؟ نمیدونم یه صدای چیز شد این تکون خورد. هی میگم بیان این لحظه نزدیک باشیم. پشمام. رفت سمت خونه دوباره. بچه میشه از اینجا بریم؟ به نظرم باید بریم.